به خودت لج کنی بدتر. وقتی من شکستم هیچکی پشت من نبود، هیچکی دست دراز نکرد به سمت من، واسم نموند. تنها موندم وقتی میشد پشت به پشتشم کبود. هیچکی پشت من نبود، هیچکی تخمشم نبود. روزی 1000 تا صفحه پشت سرم میذاشتن، مانع توی راه واسه یه کشتنم میکشتن. اما من میگفتم تلاش دشمنم بیفایده است، با این 1000 تا صفحه مستند میساختم. الان که من مردم جسم من رو بردن، این آهنگو یه جا بشین گوش کنش با فرصت. برو تو اتاق من درو ببند پشت سرت، حرف دارم باهات حسابی بگیر بشین محکم. کنار تختم چند تا کشون بازشون کن، اولی چند تا کتاب قدیم یادشون خوش. روزای خوب تو برق صنعتی، چقدر که سخت بود این درس لعنتی. دوتا دیوونه که یکی امید داشت یکی افسرده بود، اما یکی رفیق باز، یکی پر استرس و دلیل داشت، یکی حلقش تو دست و یکی نمیداد. دوتا دیوونه یه سردرگم، دوتا فراری خونواده از من، دوتا زخمی زمین خورده، دوتا یه دنده شدن تو خلوت. دوتا دیوونه که دوست داشتن هم واسه هم دیگه غرور